اینجا به همه شما سلام میکنم، به همه اون یارانی که الان با ما هستن سلام میکنم، از سالن‌های مختلف و کشورهای مختلف. از اینجا سلام میکنیم به همه مهمانان عالی قدری که اینجا با ما حضور دارن. درود بر همه شما. از اینجا دکتر آلخو ویدال کوادراس رو دیدم که خیلی علاقه داشت که شما رو ببینه و با سلام و تشکر از همه اعضای شورا که اینجا من میبینمتون. درود بر همه شما. و سلام و درود بر خانم آتیاس. خب اگر قرار باشه من ماشاءالله این همه مهمان رو یکی یکی اسم ببرم، از اونجایی که میدونم بعد وقت رو به سرعت در اختیار شما بذارم، اجازه بدید که شروع کنم و بتونم شما رو بیشتر بشنوم. جوانان آگاه، شورشگر و قیام آفرین در سراسر ایران، جوانان آگاه و اشرف نشان که به اینجا اومدین، هموطنان و شخصیت‌های محترمی که به صورت آنلاین در این گرد همایی حضور دارید. اکنون مردم و مقاومت ایران به لحظه فوق‌العاده‌ای رسیدند. سرنوشت بر در میکوبد و ما را در انجام وظیفه بزرگ تاریخیمون، یعنی به قیام برای آزادی، فرا می‌خواند. اینکه جوانان به پا خاسته در کانون‌های شورشی نبردهای خودشون رو گسترش دادند بی جهت نیست. اینکه شما نمایندگان پیشرو نسل جوان در خارج کشور در اینجا گرد هم اومدید و به حمایت از رزماوران آزادی در میهن اسیر قیام کرده اید اصلاً تصادفی نیست. زمان قطعی ترین نبردها و قیامها فرا رسیده است. نیروی تعیین کننده نبرد و قیام نسل جوان و شورشگر ایران است که سازمان می‌دهد و سازمان می‌یابد، می‌رزمد و از خودگذشتگی می‌کند و رژیم ولایت فقیه را به زیر می‌کشد. به این عزم توفنده و پرشور درود. به شما که امروز نیروی تغییرید و فردا نیروی امید و ساختن ایران آزاد. به شما رزماوران کانون‌های شورشی و یارانتون در اینجا و سراسر جهان درود درود. شما که می‌خواهید نظم نوینی بسازید، اون هم بر اساس آزادی، دموکراسی و برابری. امروز خامنه‌ای در محاصره خشم و نارضایتی مردم ایران است و خلق ما کارآمدترین سلاحش، یعنی نسل‌های جدید را با پشتوانه یک تشکیلات منسجم، با چند دهه نبرد با 2 دیکتاتوری به میدان آورده است. این سلاح کارآمد عزم جوانان شورشگر ایران است. این سلاح نیروی رزمنده و فداکار است که شما هستید. از دیرباز چه در کشور ما و چه در سراسر جهان بزرگترین تغییرات در جهت آزادی خلقها نه به دست نیروها و لشکرهای عظیم، بلکه به دست انسانهای
از خود گذشته رخ داده است. این شمایید که نیروی تعیین کننده روی زمین هستید. این اراده ها و دست های شماست که چرخ ارتجاع و ستمگری را از حرکت می اندازد و چرخ انقلاب و آزادی را به حرکت در می آورد. مسعود گفته است جنگ اصلی در ایران از آغاز بین مردم و مقاومت و جبهه خلق از یک طرف و دیکتاتوری دینی از طرف دیگر بوده و تا مقصد آزادی ادامه دارد. شما ادامه 60 سال و بهتر است بگویم که 120 سال مبارزه پیوسته نسل‌ها برای آزادی ایران هستید. نسل‌هایی ماندگار که با رزم پی در پی مرگ رو به سخره گرفته اید و شکنجه و شکنجهگران رو شکست داده اید. شما که هیچگاه میدان را ترک نکرده اید. در 5 مهر سال 1360 با فریاد مرگ بر خمینی و شاه سلطان ولایت مرگت فرا رسیده پرچم سرنگونی را برافراشتید. یگانهای ارتش آزادی بخش ملی را به نیروهای پرقدرت مردم ایران بدل کردید و قیامهای ادامه‌دار ایران را برافروختید و برمی‌افروزید. از قیام مشهد در سال 1371 تا قیامهای سال 1401 آخوندها هرگز تصور نمی‌کردند که صف بی انتهایی از ستارگان دنباله‌دار این نسل در راه هستند و کار رژیم آنها را به پایان خواهند رساند. افتخار بر شما و نسل شما که همچون وحید و جواد و بابک و یارانشان در زیر حکم اعدام زندانهای خامنه‌ای و چوبه‌های دار را تحقیر کرده اید. در مقابل این بساط اختناق و رعاب و این اعدام‌ها و این دستگیری هاست که این نسل پرتوان و بیشمار به خامنه‌ای میگوید آری بگیر ببند بکش گور خود کنی به دست خود. و حالا این جامعه ایران است که در برابر سیاست اعدام قد علم کرده است. اعتصاب 1500 زندانی محکوم به اعدام عزم مردم به جان آمده است که این رژیم جنایتکار را نمیخواهند. امروز بیش از هر زمان دیگر به سرنگونی رژیم آخوندی نزدیک شده ایم. آیا در تمام 47 سال گذشته زمانی را سراغ دارید که این رژیم آخوندی به این حد از ناتوانی و پوسیدگی رسیده باشه؟ چه زمانی را سراغ دارید که مانند امروز همه شبه راه حل‌ها که هدفی جز حفظ این رژیم نداشته شکست خورده باشند؟ اونهایی که به درون این رژیم دخیل بسته بودند و شکنجهگران خط امامی رو به عنوان اصلاح طلب رنگ‌آمیزی می‌کردند حالا دور انداخته شدند. کسانی که به جنگ و دخالت نظامی خارجی چشم دوخته بودند سوختند و مفتضح شدند. حسره‌زدگان سلطنت سرنگون شده با یک طرح مدون اقرار کردند که باز تولید یک نوفاشیسم رو در سر میپرورانند، اون هم با تکیه بر نهادهای جنایتکار همین رژیم آخوندی. و در صحنه بین المللی اثبات شد که خطای بزرگ در مورد ایران سیاست مماشات است.
سیاست فاجعه باری که اضافه بر ننگ جنگ رو هم به دنبال داشت. در نتیجه روشن شد که دو راه حل بیشتر وجود ندارد، یا ادامه همین رژیم یا یک انقلاب دموکراتیک، یا ولایت فقیه یا یک جمهوری بر اساس رأی مردم. بنابراین راه حل همان است که آماج بزرگترین سانسور قرن است، همون راه حلی که بیوقفه شیطان سازی می شود و با توپخانه اتهام‌های بیشمار مستمر به آن شلیک می شود. راه حل حقیقی سرنگونی رژیم به دست مردم ایران و مقاومت سازمان یافته آنها و همین نیروی شورشگر تشنه آزادی است. متحدان آخوندها برای حفظ رژیم ادعا می‌کنند که این مقاومت در بین مردم پایگاهی ندارد. راست میگویید، ما پایگاه مطلوب شما را که بسیجی ها و اصلاحاتی ها و سربازان گمنام هستند هرگز نداشته ایم و هرگز نمیخواهیم داشته باشیم. برای ما مردم ایران و همین نسل شورشگر خواهان آزادی کافی است. درست در نقطه مقابل رژیم که با ریزش مستمر مواجه است، افتخار بزرگ مجاهدین این است که چند نسل در کنار هم و دوشادوش هم مبارزه می کنند و هر روز بر صف آنها افزوده می شود. از مجاهدانی که مبارزه را از دل شکنجهگاه‌های شاه آغاز کردند و یک عمر را بدون لحظه‌ای درنگ در این راه گذاشتند، تا هزاران دختر و پسر جوان در کانون‌های شورشی و تا شما جوانان آگاه و متعهدی که در خارج از کشور به مایه‌گذاری و پشتیبانی از آنها برخاسته اید. و تا آنها که یک الگوی رزم و پایداری و ثبات قدم برپا کردند، یعنی مجاهدان پایدار استوار در اشرف 3، 1000 زن قهرمان در شورای مرکزی و نسلی از مردان رها. به 10مین سالگرد حمله موشکی نیروی تروریستی قدس به لیبرتی نزدیک میشیم، در حمله‌ای که 24 مجاهد خلق به شهادت رسیدند. درود بر آنها که پرچم خونین آزادی ایران رو در اهتزاز نگه داشتند. وقتی که از نسل جدید، از اندیشه نو و از عزم نسل جوان صحبت میکنیم، یعنی اراده تغییر، یعنی انتخاب آزادانه، یعنی مشارکت برابر زنان و جوانان در تعیین سرنوشت جامعه و کشور خودشون. در حاکمیت آخوندها بیکاری، فقر و چوبه‌های دار بیش از همه سهم جوانان است. اما نسل جوان ایران برخاسته است تا این بی‌عدالتی رسوا را واژگون کند. همان جوانانی که با بیشترین آگاهی و بالاترین تحصیلات دانشگاهی سهمی از درآمد و ثروت کشورشان ندارند.
همان نیروی نوجو و پر استعداد که انرژی خلاقش راهی جز امثال دست فروشی و کولبری و سوختبری و مسافرکشی نمی‌یابد و قلبش لبریز از بیزاری و خشم نسبت به حاکمان جانی و غارتگر است. آری از همین نسل است که آتش فشان قیام ها برمیخیزد و کاخ ستم ضحاک زمان را به زیر میکشد. حتما میپرسید برای این تغییر بزرگ چه باید کرد؟ بفرمایید این کانون‌های شورشی که با رزم بی امان خودشون مشعل قیام و انقلاب رو روشن نگه داشتند. دستان شما جوانان وقتی که در دستان همرزمانتان قرار بگیرد همان بازوی پر اقتدار خلق است که قیام و ارتش آزادی را به حرکت در می آورد. از شما نوجوانان و جوانان در اروپا یا آمریکا و کانادا و استرالیا که هزاران کیلومتر دور از میهنتون به سر میبرید، برای انقلاب آزادی بسیاری کارها برمی آید. می توانید هر جوان ایرانی را برانگیزید که به جبهه سرنگونی این رژیم آخوندی ضد بشر و زنستیز بپیوندد و خود را یار و یاور کانون شورشی کند. مسیری را در پیش بگیرید که از خود گذشتن به خاطر رهایی یک خلق اسیر است. هر قدر که در این مسیر بپردازید خودتان را رهاتر و آزادتر می کنید. خودتان را توانمند و قدرتمند می کنید. خودتان را به انسانهای شایسته یک جهان پیشرفته و رها و تکاملی تبدیل می کنید. سالها پیش از این مسعود گفته بود ما به دوشها، به شانه ها، یعنی به ظرفیت ها، به قلب ها، به ضمیرها و به روان ها و ذهن های نیاز داریم که بتوانند از هر جهت رنج یک انقلاب را تحمل کنند و بارش را به دوش بکشند. زیرا می‌خواهیم این تفکر ارتجاعی ضد خلقی را از بنیاد ریشه کن کنیم. پس بجنگ تا بجنگیم. بله، قلب مسئله برای همه نسل‌ها در هر کجا و هر زمان که باشند یکیست و اون نبرد برای آزادی و برابری است. حرف اصلی یک انتخاب است. انتخاب گذشتن از منافع خود به خاطر تغییر سرنوشت مردم. این همون انتخاب 2000 سال پیش اسپارتاکوس است. همون انتخاب 1400 سال پیش امام حسین و یارانش و حضرت زینب در آفرینش صحنه جاودان عاشورا و خروشیدن در بارگاه یزید است. همون انتخاب 120 سال پیش جوانان و نوجوانان ایران است که انقلاب مشروطه را به پیروزی رساندند. و این همون راهیه که یک روز 3 جوان 25-6 ساله اون را آغاز کردند، یعنی حنیف و سعید و بدیزادگان. 60 سال پیش اونها انتخاب کردند یک راه و رسم نو رو به وجود بیارن. اون راه نو سازمان مجاهدین خلق ایران بود. همان سازمانی که مسعود در زندان و بعد از شهادت بنیانگذاران سازمان در حالی که یک جوان 24 ساله بود مسئولیت
ادامه داری و گسترش اون رو به عهده گرفت و اون رو به نقطه کنونی اطلاع داده است. درود درود درود. شیر همیشه بیدار خدا تو را نگهدار. شیر همیشه بیدار انشاءالله. 54 سال پیش و 54 سال پیش مجاهد شهید مهدی رضایی بعد از دستگیری و بعد از ماه‌ها شکنجه در بیدادگاه نظامی شاه به دادستان گفت ما جوانانی تحصیل کرده هستیم، بهترین زندگی و امکانات را داشتیم، ولی از همه چیز دست شسته ایم تا مردممان را نجات بدهیم. درود بر مهدی رضایی، گل سرخ انقلاب. این انتخاب همون جرقه انقلاب است. وقتی بخواهید جلو بروید، وقتی بخواهید از آنچه دست و پایتان را بسته کنده بشوید، لازمه آن شورشگری است. شورش علیه همان قدرتی که انسان را متوقف کرده است. شورش علیه فرهنگ ارتجاعی، علیه مناسبات استثماری، شورش علیه نظام مرسالار و شورش علیه هر تفکری که انسان را در پیله خودش اسیر کرده است. و حالا نوبت شماست و نوبت نسل‌های در راه، اون هم برای چنین انتخاب‌های جانانه‌ای، تا نقش خودتون رو در سرنگونی این رژیم پلید آخوندی و ضد بشر و طرح نوین ایران آزاد ایفا کنید. ما می‌خواهیم ایرانی آزاد و آباد بسازیم، ایرانی که در آن همه استعدادها شکوفا شود و سرمایه‌های انسانی به ایران دموکراتیک فردا بازگردد. آری، می‌خواهیم ایران را پس بگیریم و این میهن ویران شده را دوباره بسازیم، اگرچه با خشت جان خویش. درود بر شما و حاضرهاتون. ایرانی که در آن عموم شهروندان از حقوق برابر برخوردار باشند و در پیشرفت سیاسی و اقتصادی این میهن نقش آفرینی کنند. میهنی که در آن کسی به خاطر اعتقاد یا عدم اعتقاد به یک دین یا مذهب از امتیازی برخوردار نباشد و یا از محرومیتی رنج نبرد. ما می‌خواهیم به ستم مضاعفی که ملیت‌های مختلف در دیکتاتوری سلطنتی و دینی از آن رنج برده اند پایان بدهیم و از خودمختاری در چارچوب ایران واحد و یک پارچه دفاع می‌کنیم. میهنی می‌خواهیم که در آن هیچ دری به روی زنان بسته نباشد، جامعه و میهنی که در آن زنان از آزادی‌ها و حقوق برابر سیاسی، اقتصادی و اجتماعی برخوردار باشند و در رهبری سیاسی جامعه مشارکت فعال و برابر داشته باشند. میهنی می‌خواهیم که در آن جوانان در تعیین سرنوشت کشورشان نقش اساسی داشته باشند و در اداره امور هر شهر و روستا یا هر واحد تولیدی، آموزشی و اداری نقش خلاق و پر انرژی خود را ایفا کنند. بله، مهمترین شاخص دموکراسی در ایران آزاد فردا نقشی است که زنان و جوانان باید از آن برخوردار شوند و شما نسل‌های جدید
و جوان ایران را برای چنین آینده باشکوهی به رزم و تلاش هرچه بیشتر فرا می‌خوانم. این روزها به سالگرد قیام بزرگ آبان 98 نزدیک میشیم. قیام آبان آتشفشان خشم مردم ایران برای سرنگونی رژیم ولایت فقیه رو در 200 شهر ایران شعله ور کرد. 800 نقطه کشور به کانون شورش و اعتراض علیه این رژیم تبدیل شد و بیش از 1890 مرکز سرکوب و غارت و چپاول و تبلیغ ارتجاع مورد تهاجم قرار گرفت. در شهرهایی مثل شیراز، کرج، رباطکریم و فردیس بخشی از شهر برای ساعتهای متمادی آزاد شد و شهرهای شورشی و کانونهای شورشی خود را نمایان کردند. راستی که این استراتژی مجاهدین بود که در کف خیابانها جاری شد. درود به 1500 شهید سرفراز قیام آبان از شهر غرق به خون ماهشهر تا تهران و شهریار، اسلام شهر و بهبهان و اهواز و اصفهان و سیرجان و مریوان. درود درود درود. و درود به خالقان الگوی درخشانی که نشان دادند چگونه و از چه راهی خلق و قیامهای توفنده‌اش با نیروی رزماور و سازمان یافته پیشتازش رژیم آخوندها را میتواند و باید سرنگون کند. ای جوانان وطن، قلبتان چشمه جوشان امید، عزمتان سختی پولاد یقین، یک قدم مانده به پیش، روز آزادی این خلق اسیر بیگمان نزدیک است.